بینندگان گرامی سلام و وقت بخیر، به یک بسته تازه خبری از دری میدیا خوش آمدید. به دنبال ادامه درگیری ها میان طالبان و نظامیان پاکستانی، عبدالحمید خراسانی از چهره های تاجک تبار طالبان به پکتیا رفته تا به گفته خودش در برابر پاکستانی ها به جنگد. همزمان با این طالبان از بسته شدن گذرگاه ترخم بر روی بیماران و مسافران خبر دادن. از سوی هم وزیر صحت عامه طالبان به تخار رفته و با مردم سیلاب زده این ولایت دیدار و گفتگو کرده است. همچنین طالبان در ولسوالی جاغوری ولایت غزنی یک زن و مرد را شلاق زدند. در همین حال شماری از زنان معترض از زنان شرکت کننده در نشستی با طالبان در نروژ ویدیو گرفته و از آنها انتقاد کردن. دان سرتان ریپ میشد بازا میشیشتن در گپ زدن. با ما باشید و از جزئیات این اخبار و چندین گزارش تازه و مهم دیگر آگاه شوید. به دنبال درگیری نظامیان طالبان با نظامیان پاکستان در ولایت پکتیا، عبدالحمید خراسانی با انتشار ویدیویی گفته است که به جنگ پاکستان به پکتیا می رود. خراسانی نظامیان پاکستان را کثیف خوانده و در ویدیو در حال دعا برای انجام موفقانه عملیات و مبارزه بر ضد پاکستان است. اللهم انصرنا على اعدائنا واعداء دينك اللهم انصرنا على المنافقين و... گفته نیست که روز گذشته چهارشنبه 26 ثور و روز سه‌شنبه هفته جاری 25 ثور هم نیروهای طالبان و نظامیان پاکستانی در محدوده خط دیورند با همدیگر درگیر شدند. طالبان میگویند که درگیری روز سه‌شنبه پس از آن صورت گرفته است که نظامیان پاکستانی در تلاش بودند تا در محدوده افغانستان پاسگاه‌های نظامی ایجاد کنند و طالبان از آن ممانعت کردند. به دنبال این حادثه هر دو طرف از سلاح‌های سبک و سنگین بر ضد همدیگر استفاده کردند. تاکنون از میزان تلفات و خسارات‌های ناشی از این درگیری جزئیات دقیقی در دست نیست. منابعی از درون طالبان میگوید که درگیری شب گذشته نیز جریان داشته و هر دو طرف بر علیه همدیگر آتش گشودند. طالبان سرحدی میگویند که از خاک افغانستان در برابر تجاوز پاکستان دفاع میکنند و اجازه نمیدهند تا نیروهای آنان خاک وطن را بگیرند. در همین حال طالبان از بسته شدن گذرگاه ترخم بر روی بیماران و مسافران خبر دادند. آژانس خبری باختر زیر اداره طالبان روز چهارشنبه 26 ثور به نقل از عبدالجبار حکمت، یکی از مقام‌های مرزی این گروه، گزارش شده است که گذرگاه ترخم برای سه روز بر روی بیماران و مسافران بسته خواهد بود. حکمت در مورد دلیل بسته شدن این گذرگاه چیزی نگفته است. همزمان با این از ولسوالی جاغوری ولایت غزنی خبر می رسد که یک زن و مرد از سوی طالبان شلاق زده و به 1.5 سال زندان محکوم شدند. این زن و مرد پس از آن شلاق کاری شدند که با هم در ابتدا ارتباط دوستانه و عاشقانه برقرار کرده و پس از آن ازدواج کردند. طالبان هر نوع ارتباط عاشقانه را نادرست می دانند و می گویند که فرار از منزل و ارتباط عاشقانه حرام و ناجایز بوده و با عاملین آن برخورد جدی خواهند شد. همچنین و به دنبال انتشار گزارش ها مبنی بر گفتگوی شماری از فعالین مدنی و نمایندگان طالبان، برخی از زنان معترض از این نمایندگان
انتقاد میکنن. ما میبودند از زندان سرتان ریپ میشد بازا میشیشتند در گپ زدن. جان شما میخواین دوام داشته باشه؟ نمیخوان طالب زنها رو ببرد از زندان ریپ کنن. آنان میگوین که این نشست ها به نوعی معامله محسوب میشود و نباید صورت گیرد. زنان فعالان مدنی از جمله اسیلا وردک که با طالبان نشست داشتن میگوین که هدف آنها این است تا با طالبان گفتگو شده و به وضعیت زنان رسیدگی شوند. آنان میگوین که اگر گفتگو صورت نگیرد وضعیت کنونی دوام خواهد داشت. اگر خواهرها شاید همی تو خواهرها بشنوه، ولی کسایی که دکترا دارن، کسایی که انجینر هستن، کسایی که ماستری دارن، وقتی که ماستری و دکترا رو میکنن هم زندگی شخصی خودشان از بین. در همین حال محمد عمر داوودزی از مردم بابت کمکاری هایش معذرت خواهی کرده است. بار بار گفتیم، بار دیگه میگم، از مردم افغانستان معذرت میخوایم، خصوصا اونایی که متضرر شدن. محمد عمر داوودزی نماینده ویژه حکومت پیشین افغانستان در امور پاکستان در سخنان تازه‌ای گفته است که به اندازه سهم و نقشی که در قدرت داشتم بابت کمکاری ها و اشتباهات خود معذرت میخواهم و وضعیت کنونی که در افغانستان حاکم است حاصل کار و کوتاهی ماست. همش ای از ناتوانی ما بوده، از کوتاهی ما بوده که ما به طالب فضا را مساعد ساختیم. از سوی هم دکتر قلندر عباد وزیر صحت عامه طالبان در سفری به ولایت تخار رفته و به مردم سیلاب زده اطمینان داده است که به آنها کمک خواهد کرد و افزوده است که تمامی مراکز صحی که در جریان سیلاب ها تخریب شدند بازسازی می گردد. که په دې مشکل کې د تاسو سره څنګه څنګه باندې ولر ده او دا مسائل به ان شاء الله ټول درته حل کړي. همزمان با این فدراسیون بین المللی صلیب سرخ و جمعیت هلال احمر میگویند که در حال حاضر سطح رنج سیلاب زدگان در گفتار بیان نمی شود. این فدراسیون چهارشنبه شب 26 ثور با نشر گزارشی در مورد سیلاب های اخیر در کشور گفته است که در پی این سیلاب ها تنها در بغلان حدود 200 تن جان باختند. با گفته یک کمیته بین المللی صلیب سرخ و جمعیت هلال احمر در کنار تلفات جانی این سیلاب ها هزاران خانه را تخریب و هزاران مواشی را نیز تلف کرده است. ویدیوهایی که منتشر شده نشان می دهد که حیوانات مردم نیز در میان سیلاب ها دست و پا می زنن و نابود می شوند. منابع مردمی و مردم سیلاب زده می گویند که در وضعیت شکننده و طاقت فرسا زندگی می کنند و از مقامات و کشورهای جهان می خواهند تا به آنان کمک و مساعدت نمایند. دوستان گرامی، به پایان این بسته یه خبری رسیدیم. از همراهیتان سپاسگزار. تا سرویس های خبری بعدی، خدا نگهدار.